همونطور که شما وقتی که سردرد داری چشم داری بری پیش مکانیک اتومبیل بگی سرم درد میکنه، احمقانه است. شما حق ندارید غیر از خدا و غیر از متخصص معصوم کسی رو به عنوان مربی بپذیری. اگه پذیرفتی خودت آگاهانه جهنم رو انتخاب کردی. برای اینکه یک انسان رشد حقیقی بکنه 7 تخصص لازمه که بدون این 7 تخصص هیچ دستورالعملی برای انسان حقیقی و ریاضی و تخصصی نیست. یک، اینکه انسان روحش چیه؟ روح انسان از کجاست؟ چیه؟ جنس این روح چیه؟ ماهیت این روح چیه؟ حقیقت این روح چیه؟ این روح چه ظرفیتایی داره؟ 2، این روح وقتی میاد تو رحم مادر به نفس تبدیل میشه، یعنی یه شخص میشه اینجا با 5 بار سلامت و زیبایی، هوش، عقل، اخلاق و معنویت. حالا شده نفس. پس یکی که انسان کجا بوده، 2 کجا هست این دنیا. خود این 5 اطلاعات. 1 نفس چیه، 2 بدن چیه، 3 رابطه نفس و بدن چیه، 4 عالم طبیعت چیه، 5 رابطه نفس و بدن با عالم طبیعت چیه. یکی کجا بوده، 5 هم دنیا. یکی کجا میخواد بره، آخرت که گفتیم خودش هم 4 مرحله است: وفات، برزخ، قیامت و بعد قیامت. این 4 هم کردیم میشه یکی در واقع. پس مجموع اطلاعات تخصصی در مورد انسان چند تا شد؟ 7. این 7 اطلاعات تخصصی رو فقط اختیار خداست و 14 معصومی که قرآن اونها رو به عنوان متخصصین معصوم و عالم به علم خدا معرفی کرده. حالا هر کس که این تخصص رو نداره، ما حق اطاعت از او یا پذیرش سلطه او رو داریم یا نه، یا قوانین او رو داریم یا نداریم. خوب دقت کنید، داریم مبانی دشمن شناسی و ارتباط ما با دشمنان رو میگیم. چرا ما باید با جهل مبارزه کنیم؟ دشمن یعنی چی؟ یعنی حاکمیت جهل و خرافات. خداوند در مورد کسی که 7 تخصص رو میذاره کنار چی میگه؟ میفهمد که و من لم یحکم بما انزل الله فاولئک هم الکافرون. قضاوت نکنه به ما انزل الله، به چیزی که خدا نازل کرده، کافره. احکام ریاضی منو در نظر نگیره، فاولئک هم حتما این خود کافره. اینو باید اول خودمون بفهمیم که ما داریم با کی میجنگیم. اصلا برای چی داریم میجنگیم؟ با کی میجنگیم؟ چرا باید جلو اونو وایسیم؟ چرا قرآن میگه همتون بدون استثناء واجبه بگید قل یا ایها الکافرون لا اعبد ما تعبدون. آهای کافرا، من اون چیزی رو که شما تبعیت میکنید تبعیت نمیکنم. من زیر بار فرمول های شما نمیرم، من زیر بار قواعد شما نمیرم. اگه یه کسی رفت زیر بار این قواعد، هم یا احمق یا خائنه. قرآن میگه چیه؟ میگه در مقابل آدم هایی که هیچ کدوم از این 7 تخصص رو ندارن، یعنی کافرین، ظالمین و فاسقین، باید بایستید. اگه دشمنی نکنید باشون، فرهنگشون رو به شما تحمیل میکنن. شما باید عاشق 8 میلیارد آدم باشید، دفاع کنید، نذارید کافرون، ظالمون و فاسقون این 8 میلیارد آدم ها دچار توهمات، عقاید باطل، فرمولهای باطل، قوانین باطل بکنن، پولشون بزنن و از رشد جاودانه و از 7 تخصص حقیقی محروم. دلتون بسوزه براشون. ببینید کیا دارن این کارو میکنن، جلوشون بایستید.